السلام علیکم و رحمت الله. هر نقطه از نقاط دنیا که حرکت بیداری اسلام تقویت شود و پا بگیرد و احساس کنند مردم اون کشور و جوانهای اون کشور که به سمت اسلام نزدیک می شوند، همین تجدید هویت و تجدید عزت به وجود خواهد آمد. دشمنان اسلام البته این رو نمیخواهند. امروز در رأس دشمنان اسلام هم آمریکاست که شر مجسم و شیطان مجسم است که فرمود ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا. حقیقتا اینجور است. دنیای اسلام امروز دشمن اساسیش استکبار جهانی است که در رأسش هم آمریکاست. السلام علیکم و رحمت الله. ما اهل لجبازی نیستیم، ما اهل منطقیم، اهل استدلالیم. رژیم ایالات متحده آمریکا به ملت ایران سالها ظلم کرده است، با نظام اسلامی سالها مخالفت کرده است، انواع توطئه‌ها را علیه ملت و علیه نظام اسلامی به راه انداخته است. از رژیم غاصب صهیونیستی به طور دائم و متزاید با همه جنایاتی که این رژیم میکنه دفاع کرده است. به ملت‌های عراق و افغانستان اون جفاها و ظلمها را کرده است و هنوز هم میکند. نیت شوم نسبت به نظام اسلامی و نسبت به عقاید مردم و نسبت به مصالح ما دارد. هر جا منافع کشور ما یک چیزی بوده است، این اگر توانسته است دست اندازی کرده است که جلوش رو بگیرد. نیت حضور قدرتمندانه در ایران و بلعیدن منابع مالی و حیاتی ایران را دارد. اینها رو بذاره کنار، ما لجبازی با کسی نداریم. اینی که ملت ایران را در مقابل این گونه ژست‌های دروغین هوشیار می‌کند و خشمگین می‌کند، اینهاست. یک ملت را اینجور تهدید کردن، تحقیر کردن، مورد تهاجم سیاسی قرار دادن، سعی در تجزیه اون ملت کردن، فشارهای گوناگون اقتصادی بر اون ملت وارد آوردن، نظام حاکم بر این کشور را و این ملت را اینجور تهدید کردن، با زبان استکبار و زورگویی و قلدری حرف زدن، بعدم یک لبخند دروغی یک جا تحویل دادن. مردم از این حرفا بدشون میاد، مردم خشمگین میشن. مسئله اینه. ملت ایران یک ملتی است مستقل، آزاد، هوشمند، به هویت ملی و اسلامی خود به شدت علاقه‌مند، از هر گونه تهدیدی به شدت بیزار و متنفر، دخالت خارجی ها را، سلطه بیگانه را غیر پذیرا. ملت ایران این چنین ملتی است، ملتی است آقا و عزتمند. هر کسی با این ملت از در صلح و مسالمت و دوستی و تعامل معمولی وارد بشه، این ملت خوبی است، ملت پذیرایی است، ملت علاقه‌مندی است. اما اگر کسی بخواهد به این ملت زور بگوید، تهدید بکند، قصد سلطه بر این ملت رو داشته باشد، هی مرتب چنگ و دندان به اون نشان بده، خب معلوم است که این ملتی نیست که زیر بار کسی بره.
السلام علیکم و رحمت الله. خیال میکنن مردم دنیا نمیفهمن، خیال میکنن میشود اینجوری ادامه داد، اسم دموکراسی میارن. آمدیم عراق مردم سالاری بی مردم سالاری نیست، مردم کشتاری است. آمدن دنبال دموکراسی و حقوق بشر. این حقوق بشر چهره تمدن غرب و مدنیت غرب رو از اون چی که بود امروز سیاه‌تر کردن اینها و اشتباه میکنن، موفق هم نخواهند شد. امروز این دولت آمریکا با مردم عراق میخواهد همون کاری را بکند که شارون با فلسطینی ها میخواد بکنه، یعنی جواب هر کلمه حرف اونها، هر اقدام تعرض آمیز اونها جواب با مشت آهنین. کار آمریکایی ها بر اساس همه اصول و موازین بشری محکوم و مذموم و تنفر انگیزه و بر اساس همه قواعد عالم طبیعت کار اونها محکوم به شکست. بدانن دیر یا زود با ذلت و با سرفکندگی آمریکایی ها از عراق خارج خواهند شد. السلام علیکم و رحمت الله. روند نابودی رژیم استکباری خودش رو آغاز کرده، خیلی هم پیش رفته و مردم دنیا شاهد این خواهند بود. البته حالا با استفاده از قدرت سر و صدایی میکنه. در عراق هم اینها گیر افتادن، در عراق آمریکایی ها گیر افتادن، راه خلاصی هم ندارن. مثل این گرگی که گمش توی این تله های گرگ گرفتار بشه، این تله هایی که میگذارن برای گرفتن گرگ، گمش توی این تله گیر کرده، پنجه میزنه، نعره میزنه، اگر چیزی دم دستش بیاد دندان هم میزنه، اما دومش گرفتاره، گیر کرده. یا باید فشار بیاره دومش از بیخ کنده بشه تا بتوانه خودش خلاص کنه، یا باید هم جور بمانه. در لجن فرو رفتن. این وضع این هاست، اون وضع صهیونیست هاست در کشور مظلوم فلسطین، این هم وضع این هاست در کشور مظلوم عراق و قدرت مظلومیت غلبه خواهد کرد در قدرت این ظلم بی‌محار و بی‌حساب که اینها دارن انجام میدن. السلام علیکم و رحمت الله. ما خدا را شکر میکنیم که اراده ما محکمه، راهمون روشنه، مردممون مؤمنن، مکتب سیاسی امام مکتب زنده و درخشنده است. دنیا هم به ما متوجه است، دشمنان ما هم قدرت ملت را فهمیدند و به اون اعتراف کردند. در زمینه مسائل گوناگون جهانی و بین المللی مواضع ما مواضع مستقلی است، تحت تأثیر کسی قرار نمیگیریم، به سراغ جنجال و تنش آفرینی نمیریم، اما ظلم رو محکوم میکنیم، با ظلم اعلام مخالفت میکنیم، از مظلوم اعلام حمایت میکنیم.